ما با هم یه صحبتی کردیم راجع به فضای کلی پروداکت و حالا اتفاقاتی که میفته، یه سری پیش نیازهای اولیه‌اش، یه سری المان‌هایی که تو لانچ شدن یا نشدنش اثر داره و اتفاق کلی که تو صنعت چجوری بهش میپردازن، یعنی اصلا اونقدری بهش فکر میکنن یا نمیکنن. من الان میخوام بیشتر راجع به این صحبت کنیم که یعنی بریم تو فاز تجربه و حالا چیزهایی که دیدیم به چشم و اتفاقایی که لمس کردیم خودمون، که آقا چه پروداکتایی، چه ویژگی‌هایی داشتن، چه داستانایی پشتشون بوده و دلم میخواد یه خورده از تجربه خودت بگی و با هم راجبشون گپ بزنیم و حالا مثال‌های دیگه‌ای که وجود داشته و دیدی، لمس کردی و هر چیزی. ببین یه چیزی که وجود داره، مثلا موقعی که داره مثلا یه چیزی شروع میشه، شروع میکنیم یه پروداکتی رو ساختن، خیلی ما برای چی داریم میسازیم، قصدمون چی از این اتفاقا. بخاطر مثلا تو صحبتمون قبلی، پارت قبلی مثلا گفتم خیلی آدم مهمه کسی که داره میسازتش. چرا؟ به خاطر اینکه ماها کاراکترهای مختلفی داریم از آدما. ممکنه یه سریمون واقعا اون بجز نیاز بازار، اون نیازی که پیدا کردیم میخوایم با پروداکتمون حلش کنیم، کنارش نیاز خودمون هم میخوایم حل کنیم. آره. و این بی اندازه رو چیزی که میسازی تأثیر داره، خیلی خیلی تأثیر داره. یه وقتایی آدمه مثلا دلش میخواد معروف بشه، پروداکت یه جوری میسازه که معروف بشه، یا حداقل تلاش میکنه که اونجوری باشه. یه وقت میگه نه مثلا در قید این چیزا نیستم، من واقعا میخوام مشکل یوزرم و مشکل مردمم اون اتفاقه، اون نیازه رو رفعش بکنم و اون برای من مهمتره و برای اون دارم اینو میسازم. یه وقت دیگه است میگه میخوام به پول برسم. یه وقت دیگه من که اینا رو خیلی دقیق تر مثلا متوجه شدم زمانی که با کانسپت استارتاپ استودیو تازه داشتم آشنا میشدم و اصلا رفتم خوندم که اولین استارتاپ استودیو دنیا کی بوده، بس اینو با چه مثلا اپروچایی میرن پروداکت میسازن و مثلا شروع کردم از اینا مثلا مطالعه کردم اینا. بابا یه سری اصطلاح و کلمه جدید داشته شدم که اینا استراتژیای پشت خاص خودشو داره. مثلا یه وقتا میگه آقا من یه پروداکتی میخوام بسازم که بفروشمش. بله. یعنی اصلا آدم از اول به عنوان یه آنترپرنور شروع میکنه اینو ساختن، میگه آقا من اینو میخوام یه جوری بسازم سر سال اول اصلا بدمش به یکی دیگه، خودم اگزییت کنم برم. حالا یه جور میسازیش، بگه نه من اینو میخوام یه جوری بسازم که مارکتینگی بتره کنه، باعث بشه مثلا یه چیز خیلی بولد بزرگ تو رزومه شخصی من و تیمم قرار بگیره، یه جور میسازتش. یه وقت دیگه میگه نه من دست گذاشتم روی مثلا نیازی، روی پرابلمی، میخوام اینو حلش بکنم و برام مهمه که این حل بشه، حتی اگه من دیده نشم، حتی اگه پول بزرگی به دست نیارم، حتی اگه فلان. تو شرایط مختلف آدم‌ها اینجوری فکر میکنن. آره معمولا این مورد سوم برای چیزاست، مخترعاست. آفرین. یعنی مخترعا از دار دنیا بی خیالن. آره. نه واقعا فاکتور مهمی نیست، مثلا شاید پول و شهرت مثلا فاکتور سوم چهارمش باشه. آره و میگه اینو بسازم فقط یه اتفاق خوبی تو دنیا بیفته. ولی آره کسی که تو فاز کسب و کار میکنه کم پیش میاد اینجوری فکر کنه. آره و یه همچین چیزی مثلا تو اون اتفاق وجود داره. به خاطر همین خیلی مثلا این تاثیر داره و اینا. مثلا یه مصداقی که الان باز مثلا قرار شد مثلا مثال بیاریم و اینا، یه چیزی که وجود داره الان مثلا پروداکتی که ما الان خودمون درگیریم و داریم روش کار میکنیم اسمش کناراه. از روز اول چیزی که تو ذهنمون بود با یه تایتل AI Recommendation App مثلا، ما این همیشه، یا AI Recommendation Platform مثلا، ما اینو همیشه این تایتل رو تو ذهنمون داشتیم. هیچ ویژوال یا مثلا تصویر ذهنی از اینکه واقعا این قراره چه شکلی باشه هم نبود. تا حتی همین الان هم که یه پروداکت به اون معنی نداره، بعد از مثلا این مدتی که الان روش کار کردیم هنوز پروداکت رو نساختیم ولی کنارا داره کار میکنه. حالا من الان شروع کردم مثلا چون تو این چند روز درگیر ساخت و ساز مثلا این پروداکت هستیم، به معنای واقعی کلمش داریم شروع کردیم استارت زدن و اینا. یه چیزی که وجود من رفتم ریسرچ کردم مثلا روی رقبامون، یا اگه رقبامون نه مثالهای خارجیمون، چون تو ایران به اون معنی سرویسی که ما میخوایم بدیم و نیازی که ما میخوایم حل کنیم تلاش شده که حل بشه ولی به معنای واقعی راه حل خوبی براش ارائه داده نشده. و این چیزی نیستش که من بیام بگم بشینم بگم اوکی نه تو نتونستی اینو خوب حل کنی. میبینم که بازار هنوز این مسئله رو داره و هنوز راه حل رو براش پیدا نکرده، با توجه به اینکه راه حل وجود داره. خب یعنی راه حل هست ولی اینو اصلا یا رفته استفاده کرده خوشش نیومده یا اصلا خبر نداره که وجود داره. همینا گپ میسازه برای من که برم مثلا جای خودمو توی اون بازار بذارم. داشتم الان پروداکت‌های خارجی مثلا مشابه به کنارا رو می‌دیدم که همین سرویسی که من می‌خوام ارائه بدم، سولوشنی که من می‌خوام ارائه بدم و کی دیگه ارائه داده. مثلا یه پلتفرمی رو دیدم که مثلا تو مارکت شیر جهانی بعد گوگل رتبه دومو داره. خب
یه اتفاق خیلی باحالی که وجود داره، تو وقتی حالا یا وبسایتشو باز کنی یا اپشو باز بکنی، یه فیچری گذاشت جدا از همه فیچرها و امکانهایی که مثلا توی این پروداکت وجود داشت. یه فیچر خیلی باحال بود و من مطمئنم روی این بازی مارکتینگی کردم، چون یه سری چیزا هم ازشون دیدم. یعنی یه فیچر اصلا گذاشتن که بشه کمک تو مارکتینگشون، جدا از اینکه خدمتی که میدن خوبه. فیچر چیزی که مشخصه تو بیزنس ما سعی میکنیم برای کارهای روزمره و کارهای دی تو دی که آدما میخوان انجام بدن بتونیم بست پلیس، بست مچ رو مثلا بهترین مچ با شخصیت اون آدم، علایق اون آدم، فاصلش، چیزایی که نزدیک بهش رو بیایم مثلا پیشنهاد بدیم. این آدمه اومده یه فیچر گذاشته، تایتلش هم گذاشته سورپرایز میزنی، خب بر اساس بیهیویر قبلی تو که توی این اپ بازی کردی و کار کردی و اینا، میاد مثلا واقعا یه چیز خیلی جدیدی رو بهت پیشنهاد میده و ازت میخواد که بری این کارو بکنی و واقعا تو رو سورپرایزت میکنه. حالا اینو به عنوان یه فیچر گذاشته اونجا که کاست مثلا تولید خیلی خاصی هم نداره، یه فیچر ساده ایه، راحت میشه ساختتش فلان اینا. ولی همین شده خوراک مثلا مارکتینگشون. الان میرن با اینفلوئنسرها، بلاگرها، اونایی که یه چهره‌ای دارن یا حتی مردم عادی، چی به اون اینفلوئنسر پیشنهاد میده، میزنه میاره جلو دوربین، از فیچر استفاده میکنه، میزنه سورپرایز مثلا 4 تا کوچه بالاتر یه دونه چه میدونم مثلا کافه بهش پیشنهاد داده، یه باری رو بهش پیشنهاد داده، میره اونجا میگه من امروز به پیشنهاد این اومدم و اکسپریانسش رو مثلا میاد اونجا تصویر میکنه و میذاره. کلی اتفاق فان توش میفته، هیجان انگیز میشه. اصلا کار فیچر همین بوده که بیاد یه تجربه جدید ارائه بکنه و این شده خوراک مارکتینگ. میدونید مثلا یه فیچر کوچیک که کاست دیولپمنت کمی داشته چقدر تو کاست مارکتینگ اومده مثلا کمک کرد و جبران کرد و چقدر آدم‌ها خودشون اصلا این بازیه رو ادامه میدن. یعنی به هم معرفی میکنه آقا این به من اینو گفت، به تو چی گفت؟ آفرین. آره قشنگ. یعنی یه چیزی، یه سرخطی رو بهت میده که آدما، یوزرها، شروع کنن راجبش حرف زدن، شروع کنن استوری تلینگ کردن توی هر پروداکتی با هر استیجی نیازه. کجا مثلا این اتفاق برام افتاد؟ تو مثلا یکی از پروداکتایی که من یه جورایی اولین کار جدیم به عنوان پروداکت منیجر بود، پروداکت دستیار بود، اکستنشن مرورگر که همین الان هم اکتیو و داره کار میکنه. من اون روزای اول اضافه شدم به دستیار. چیزی که من داشتم موقع دستیار میدیدم و مثلا کل تیم میدیم، شاید مثلا ما 10 تا فیچر و 10 تا ویجت داشتیم که کلی امکان میداد به آدما. یه ویجتمون بود که هیچ وقت ما فکر نمی‌کردیم اینقدر باحال بشه یا مثلا اینقدر بتونه کار جهت، یا حداقل من اینجوری میدیدمش. فیچر آب و هوا بود که دمای هوا رو میگفت تو هر لحظه از و اون جمله که می‌نویسه، اون کپی رایت اون پایین امروز روز عشق و حاله تموم شد. خب یعنی مثلا یا هوا یه جوری گرمه که مثلا ببین آدما انقدر از این استوری گذاشتن، انقدر می اومدن راجع به این حرف میزدن، مثلا کلی مثلا کار باحال این شکلی. مثلا ما تو ذهنمون بود اینو در آینده بیایم وصلش بکنیم به یه سری چیز دیگه و مثلا اینا بگیم هوا گرمه، تخفیف آیس کارامل ماکیاتو تو یه جایی. خب آره میفهم. فیچر خیلی به فضا میده، در صورتی که شاید از نظر سایز تو صفحه اون کوچیک‌ترین فیچره، خیلی کوچیکه اصلا ولی اون خوراک مارکتینگ تو. مثلا این یکی از اون چیزایی که واقعا تجربه شخصی من این بود که من روز اولی که دستیار رو نصب کردم رو کروم، واقعا اولین چیزی که به چشم اومد اون بود. میدونی چون به نظر من آدم‌ها چششون میگرده تناقض رو پیدا کنن. تو یک پروداکتی رو میبینی یه سری ویجت های ساختارمند داره، خب قاعدتا قبلا هم دیدین رو به چشت آشنا، مثلا تو دو لیسته رو نمیخوای بالا پایین کنی، تو دو لیسته، میدونی. ولی واقعا این که مثلا امروز روز عشق و حاله، یعنی چی از چی داری میگی اصلا، میدونی. خیلی جذابه، خیلی جذابه. یه پروداکت دیگه ای هم که ما تو مراحل همون اولیه مثلا دیزاین کردیم و بردیم به اینوستور پیچ کردیم و اینوستور گفت من پایم و پولو میذارم و مثلا داشت کاملا همه چی داشت رو ریتم و درست خودش پیش میرفت. سر مسائل نیروی انسانی و اینا اصلا کلا ما اینجوری شدیم که صرف نظر کردیم و نکنیم. خیلی هم های ریسک بود. یه دونه لباس فروشی آنلاین می‌خواستیم بزنیم، خواستیم یه پلتفرم مثل دی جی استایل مثلا بیام کار بکنیم و اینا، حالا با یه سری فیلترهای دیگه، با یه سری روش‌های دیگه لباس رو سعی کنیم آنلاین بفروشیم. پروسه خرید کردن آنلاین لباس رو می‌خواستیم بیام تسهیل کنیم. چی کار می‌خواستید بکنین؟
یه دوست عزیزی اون طرف دنیا تو مثلا دانشگاه آکسفورد اومده بود یه چیز AI بیستی رو ساخته بود که تو جلوی دوربین رو تازه مثلا اولین بار بودی هم چیز ساخته بود تو جلو دوربین وای میستادی میگفت این لباسی که تو سلکت کردی مثلا توی مثلا رفته تو سبد خریدت آیا سایزت هست یا نیست. مرجوعی رو میخواستیم کمش کنیم اینجا، یعنی آدم بتونه سیف آنلاین خرید کنه. چون میرفتیم میدیدیم تو رقبا، میرفتیم مثلا تو وبسایت آستین میرفتیم تو پایین، اون پایین اسکرول میکردیم میرفتی پایین صفحه مثلا پرطرفدارترین محصولاتی که خریده بودن یا بیشترین خرید اومده بود لیست کرده بود، چیا رو داشتن آدمو بیشتر از همه می‌خریدن اون موقع تو آستین، یعنی زده بود پرفروش ها، لباسایی که خریدنش ریسکی نداشت، تو دسته‌بندی لباسا ریسکی نداشت. مثلا یه تیشرت مثلا سیمپل مشکی خریده بود آدمه، یه تیشرت بیسیک مشکی خریده بود، اوکی حالا مثلا یه کاریش میکنه دیگه، عددش هم عجیب نیست، ریسکش پایینه، اینو میخره. ولی اون لباسه که خیلی یونیکه و مثلا فلانه اونو دیگه تو نمیتونی به راحتی آنلاین خرید کنی، بعد بری بپوشی ببینی خوشت بیاد. این ای آی قرار بود همون کارو بکنه، تو بذاری دوربین جلوت و بری. ما گفتیم که ما رو بیس این و واقعا با آدم صحبت کردیم، قرار بود ازش ای پی آی بگیریم و یه مکاتبه مفصلی با اون دانشجویی که تو آکسفورد بود کردیم و مثلا یه چیزی که وجود داشت همون موقع تو پروسه دیزاین، ما هیچ ایده‌ای نداشتیم که می‌خوایم چیکار کنیم، داشتیم دیزاینش می‌کردیم و واقعا تو فضای فیگما و اینا بودیم و داشتیم مثلا دیزاینش می‌کردیم. همینجوری من دیدم وسط صفحه یه چیزی خالیه، مثلا اینجا یه چیزی می‌خوایم، نمی‌دونم چی باید بذارم اینجای صفحه. همینجوری گفتم اوکی، مثلا آدما خیلی وقتا میدیدم توی اینستا مثلا بلاگرها اینفلوئنسرایی که استایل دارن کار میکنن و مثلا اینا میان یه ست جمع میکنن، نمیاد یه تیشرت بپوشه بگه اوکی این تیشرت منو برو از آنلاین شاپ فلان بخر یا برند فلان بخر. خب میگه آقا شلوارمو از اینجا خریدم، نمیدونم اینو از اینجا خریدم، کفشم من فلان بوده، کلاه هم اینجوریه، یعنی داره استایل میکنه، استایلو داره میفروشه. منم قرار بود برندهای مختلفیان تو پلتفرمم بشینن لباسا و محصولاتشون رو بذارم. حالا من همونجا یه لحظه اینجوری شدم، گفتم اگه یه استایلیستی باشه که مثلا یه نمه معروف باشه تو اینستاگرام و اینا، بخواد از همین کاری که داره میکنه بیشتر پول در بیاره یا به صورت عمومی تر پول در بیاره، نه صرف این که شاید ایلیا یا مهدی برام بهش بگم بیا ما رو استایل کن و برای ما یه ست لباس جمع کن، میکنه این کارو استایلیست. حالا به اون معنی من با تخصصش آشنا نیستم که اسکیلش بزرگتر باشه. حالا گفتم اگه یه استایلیست بیاد سلیقه‌شو بفروشه واقعا به یه معنی توی جامعه عمومی تری، این شکلی که مثلا بیاد از تو مثلا سبد اینو انتخاب کنه، از فلان برند اینو انتخاب کنه، یه ست جمع بشه، سه تا بذاره برای فروش. ببین این کار چیزی که ما موقع داشتیم، مثلا فکر کنم ما 1001 چیز تکنیکالی باحال گذاشته بودیم تو پروداکت، تو پیچ دکه، تو همه چیز. تنها چیزی که برای اینوستور جذاب شده بود همین بود که اصلا یه سری رندوم خیلی اتفاقیه، یعنی در لحظه‌ای داش اومده زدیم. چون میگه ببین احتمالاً تو مثلا با این پروداکت خیلی داری کار سختی میکنی، مارکتینگت هزینه‌اش بالاه فلان هر چیز دیگه، این یه دونه میتونه تو رو بندازه جلو، چون بلاگر اینفلوئنسر خودش میاد لباس رو ست میکنه میذاره اونجا، استوری هم میکنه، میگه با ست منو برید فلان جا بخرید، یه کامیشنی هم به خودش میرسه. همینجوری که داره مثلا برند خرید میکنه اونم خود، یعنی یه چیزی، یه فیچری، یه امکانی تو اگه تو پروداکتت بذاری که آدم بتونه بیاد این مثلا بازی مارکتینگی رو تو رو خیلی ببره جلو، خیلی مثلا چیزا. ببین بعد این سیستمو توی خارج از کشور برندهای بزرگ خب نیومدن یه پروداکتی با بلاگر لانچ کنن، ولی من میدونم که سیستم افیلییت میسازن. آفرین، افیلییت بود دیگه. خب و به یارو میگن که آقا تو مثلا یه پستی اگه مثلا توی اینستاگرام میذاری و مثلا تیشرت منو پوشیدی، حالا ما تو ایران این فیچرشو نداریم خب، ولی اون تیشرت رو پروداکتش کن تو پستت که میزنه رو اون، ببینه قیمت و پرایس و تایتلو و بیاد تو سایت من بخره. میدونی؟ و افیلییت هم هست. یعنی یه لاین درآمدی هم اون اینفلوئنسر داره، یه لاین درآمدی خود برند داره. یعنی فیچره رو اومده ساخته بازم در حال. ما اون موقع حالا میگم تو ریسرچ هایی که اون موقع میکردیم نبود یا ندیدیم، یعنی واقعا ما خیلی ریسرچ تکمیلی سعی کردیم، موقع ندیدیم که مثلا این کارو بکنیم این مثلا باحال میشه. و میگم نظر اینوستر رو جلب کرد، نظر یوزر رو جلب کرد، همه مثلا خیلی دوست داشتن این اتفاقا رو. الان باز مثلا یه همچین چیزی رو بخوایم مثلا بگیم،
مثلا رو خود کنارا هم داریم الان یه همچین چیزی رو مثلا براش در نظر میگیریم که چی کار بکنم آدما بتونن یه اکسپریانس متفاوتی به دست بیارن و بتونن مثلا برن با اون کلی حال کنن، مثلا بازی کنن و داستان بدیم به آدما تو پروداکتمون. و اینو مثلا داریم امکان هم مثلا تو کنارا فراهم میکنیم که آدم مثلا میره تو پروفایل یه مجموعه کافه است، رویداد یا هر چیز دیگه‌ای، یه دیتای خیلی متفاوتی از اون اتفاق میبینه که امکانهای جدیدی به خود یوزره میده. یعنی ممکنه مثلا الان ما دایرکت میگیریم تو مثلا پیج کنارا، میاد میگه من مثلا یه خانومی هم دارم تو خونم فلان چیزو تولید میکنم، یه پروداکتی رو دارم میسازم، ممکنه یه چیز مثلا کرافت، مثلا یه چیز دستساز باشه، داره ظرف درست میکنه، ظروف سفالی درست میکنه، کازمتیک، هر چیزی داره اینا رو درست میکنه. میاد میگه ادز منو مثلا کنار تو منو پروموت میکنی، میگم نه. میگه خب میتونی بهم بگی من تا حالا محصولمو فیزیکال جایی نذاشتم، تو هیچ استوری نذاشتم برای فروش، میتونی منو توی استوری معرفی کنی بفروشه؟ من الان قطعا اون آدمم احتمالاً یه روزی یوزر منو تو کنارا و قطعا من اونور یه سری فروشگاه رو مثلا تو سمت ساپلای کنارا دارم، من میتونم یه امکانی بدم که اینا به هم وصل بشن و اون کامیونیتیه، اون نتورکر اینجوری بیاد بسازه. دقیقاً. ببین یه داستانی هم که خیلی دوست دارم بشنوم، داستان کرایه است، چون میدونم که یکی از پروداکت هایی بوده که روش کار میکردی. خب میدونم کجاست الان. واقعیت چون الان داریم پادکست رکورد میکنیم اینجوریه که داستان کرایه هم از خود پادکست رکورد کردن شروع شد. یعنی ما اصلا ایشو اول پرابلمی برای خودمون بود، بعد اینجوری شدیم نتونستیم مشکل خودمون رو حل بکنیم، گفتیم یه چیزی بسازیم هم مشکل خودمون حل شه هم مشکل بقیه حل شه. می‌خواستید پادکست ضبط کنیم؟ آفرین. آره تجهیزات نداشتیم. آفرین دقیقاً. خب ما نمیدونستیم مثلا پادکست رو می‌خوایم ادامه بدیم، ما خوب میتونیم انجامش بدیم. مثلا این ماجرا مال 3 سال پیشه شد. تو کارخونه نوآوری نشسته بودیم با پویا، دوستم داشتیم حرف می‌زدیم، با پویا گفت من می‌خوام پادکست شروع کنم. گفتم اوکی من هر کمکی بتونم می‌کنم. که با پویا گفت خب اولیش دوربین، الان چیکار کنیم؟ بعد گفتم که مثلا فهم گفت نه رکوردر، گفتم مثلا میکروفون میخوام، گفت نور، گفتم هیچی نمیدونم، ولی دلش میخواست با یه کیف. گفت من نمیکنم این کارو تا وقتی بتونم بهترین کوالیتی رو مثلا ارائه بدم. آقا اصلا 3 تا اپیزود میدم بعد درشو میبندیم دیگه، پادکست نمیدیم، ولی اون 3 تا اپیزود میخوام یه خوب باشه واقعا، مثل واقعا این چیز، یه کار با کیفیت بسازیم. حالا اون موقع ما مثلا به این فکر نکردیم بریم استودیو و اینا. اون موقع اینجوری من چه جوری میتونم الان این دیوایس رو داشته باشم، ولی تو مرحله تستم نمیدونم میخوام نگهش دارم، انقدرم نقدینگی ندارم برام همش رو بخرم، اصلا هیچ کدوم از اینا رو ندارم. یعنی اصلا در این شرایط نامطمئنی هستم، یا نیازم کوتاه مدته یا نامطمئنم یا نیازم اوکی بیا بریم رنتش کنیم. بعد رفتیم شروع کردیم رنت کردن، تو گوگل سرچ کردیم مثلا رنت کردن میکروفون، 10 تا وبسایت برامون می آورد. از این 10 تا وبسایت 8 تاش اصلا دیگه کار نمی‌کردن، ولی انقدر اسیوشون خوب بوده اون بالا بودن. جدی میگم زنگ می‌زدی کسی جواب نمیداد، نمیدونم زنگ می‌زدی اصلا میگفت این خط واگذار شده، تو وبسایتش اتفاق همه باتنا غیر فعال شده بود، اصلا هیچی. 2 تا مثلا وبسایت هم که آخریش بود و اینا میگفت ببین هفته دیگه بیا ببر. من اینجوری بودم بابا مثلا ببین اصلا اینو حالا من همینجا اینو بگم یه تجربه شخصی. ما خب واسه سر کارامون شروع کردیم تجهیزات اجاره کردن. یکی از معروف تریناشون، حالا من کلا چیزی فیلتر نمیکنم چیزی رو، نورنگاره. خب بعد نورنگار یه زیرزمینیه تو سعادت آباد که اصلا من نمیدونم چی جوری داره کار میکنه. بعد میری اونجا یه آدم بد اخلاقی مثلا نشسته، کی زنگ زدی زنگ نزدی، میدونی اصلا تجربه اینجوریه که آقا نمیخوام اصلا ولش کنم، من با گوشی کارمو انجام میدم، مثلا حوصله ندارم مثلا با تو بخوام سر کله بزنم. آفرین. میدونی بعد مثلا به یارو زنگ میزنی، به طرف زنگ میزنی میگی که آقا مثلا من میخوام تجهیزات ببرم اینا، ساعت 2 ناهاره مثلا، اون کار داری میکنی 2 ناهاره چیه؟ اداریه. من برای ما هم دقیقاً همین اتفاق. مثلا ما 2 هفته پیش بچهای محتوا تو کنارا می‌خواستن برن یه دونه یه ویدیو پی او وی می‌خواستن بگیرن، گوپرو می‌خواستن. خب بعد ببین به بیچارگی افتادیم تا این گوپرو رو رنت بکنیم. یعنی واقعا این اتفاق بچه‌ها خودشون هم اینجا هستن میدونن چی شد، چه پروسه‌ای طی کردیم. یه جایی رو پیدا کردیم که اونم مثلا یکی از دوستای من گفت فلانجا رنت میده، چون من خودم ازشون رنت میکنم و اینا، ولی مثلا اینجوری تا معرف نداشته باشی نمیدم بهت. یعنی اون مثلا شخصی که حالا فامیل منم بود گفت زنگ زدی بگو از طرف فلانی ام، و من فکر کردم این مثلا اینجوری گفته که با ما قیمت پایین‌تر حساب کنه و مثلا خواسته حال بده دمش گرم، مثلا اینجوری بودم.
بعد فهمیدم اصلا نه، اگه این نمیگفتم از طرف فلان اصلا نمیداد بهم و معرف لازم بوده واقعا. یعنی مثلا یه چیزی بود و گفتم اوکی این که دسترسی برای همه باز نیست که الان، که بازم خیلی محدود کردی داستانو، که میفهمم چی بود، یعنی درک میکردم چرا این کارو کرده. حالا کرایه رو به عنوان یک اپی که کارش کرایه واقعا هر چیزیه لانچ کردی. یعنی استارتشو زدید در واقع. خب دقیقاً گفتیم آقا بعد حالا یه چیزی وجود داشت، یا من میتونستم برم یه سرمایه بذارم هر تجهیزاتی که تو نیش اولیه مارکتینگیم یا نیاز اوله مثلا یوزرم میتونستم متصور بشم برم بخرم، خودم کرایه خودم رنت بدم، چون خیلی الان آلردی همین کارو میکنن و اینا داریم، مثلا تشریفات و پذیرایی و اینا، ظرف و ظروف و صندلی و اینا الان این کارو میکنن. یا گفتم مثلا میتونم برم چیز بکنم، یا میتونم برم اینو پی تو پی کنم. من یه وسیله‌ای دارم، یه سال مثلا گوشه چیز افتاده داره خاک میخوره، اصلا قدیما عکاس بودم، الان دست به دوربینم نمیزنم، یه سال تو جعبه و مثلا تو کیفش اونوره. به درد من که نمیخوره، به درد یه نفر دیگه ممکنه بخوره. آره پولم در میارم. خب و مثلا دیده بودم اون مدل‌های خارجی دیتاشون رو دیده بودم ریسک این که من دوربینمو بدم به این آدم ممکنه خراب بشه، ممکنه بشکونتش، ممکنه دیگه مثلا جبران هم نشه، این الان گرون شده من دیگه نمیتونم بخرم. اگر خودم من از کسی که داشتم رنت میدادم اعدادو دیده بودم ریسکش پایینه، خیلی کم این اتفاق افتاده. بعد یه سری اصلا تمهیداتی مثلا یه سری اصلا چیزای اینو چجوری حل بکنم و اینا، این اصلا چیزا وجود داشت. ما بیایم اینو پی تو پیش کنیم، یعنی واقعا پرسن تو پرسن آدما خودشون به هم دیگه رنت بدن، چجوری تو دیوار دارن مثلا به هم دیگه دست دوم میفروشن، همون جوری، یعنی قشنگ یه مارکت پلیس و کلا یه چیز بازی بشه، پلتفرم میشه، همه بتونن خودشون. بعد این استارت خورد، دیزاین شد، به نقطه لانچ رسید. چرا لانچ نشد؟ یه چیزی که ما روز اول میدونستیم، اون موقع فکر کردیم ریسکشو میتونیم قبول کنیم، بعدم فهمیدیم خیلی سخت‌تر از چیزیه که فکر میکنیم. مسئله اعتماد، خیلی روک و رو راست و روشن مسئله اعتماد. یعنی آدمی که یه چیزی رو داره میخواد رنت بده، میگه من رو چه حسابی اینو بدم به یه غریبه؟ اوکی کارت ملی شاید ازش بگیرم، مدارک شناسایی بگیرم، من چک میخوام به اندازه ارزشش از این آدم چک می‌کنم. چون من نمیتونن همه چک بدن که اصلا نمیشه که. خب بعد چون من نمیکنم این کارو، پس من نمیدم بره خراب شه بیاد، من چیکار کنم مثلا؟ یعنی من چه جوری میتونم این کارو اوکی بکنم و اینا. این یه مسئله خیلی جدی بود، چقدر دزدی ممکنه اتفاق بیفته و کلا فراد طریق کرایه دزدی بشه. یه چیز دیگه که تو پروداکت ها خیلی مهمه وقتی که میسازن، اینا مثلا جزء اون چک لیست است که تو قطعا به فراد هایی که اتفاق میفته و ریاکشنی که تو میخوای به عنوان اونر، به عنوان سازنده، به عنوان هر چی، به عنوان شخص بالا دستی که اونجا وجود داره، چه جوری میخوای این فراد رو حل بکنی و بهش ریاکشن اصلا میخوای حلش بکنی، چه ریاکشنی میخوای نشون بدی، خیلی مهمه. حتی ما تو کنارا الان مثلا اینجوری شده ما یه فیچری رو نذاریم، خب چون این ممکنه فراد درست بکنه و ما الان نمیتونیم این فراد رو حل بکنیم. مثلا کلا برش داد. یکی از دوستای نزدیکم قربانیه، یعنی تو لحظه قربانی شدن من کنارش بودم، قربانی فروش کالا توی دیواره و دزدی. یعنی تو اون لحظه من که طرف اومد جنس رو از ما گرفت رفت دزدید. حالا این یه سطح از آگاهی ما رو میطلبید، ولی خب به ما یه فیشی نشون داد، یه SMS برداشتی رو هم نشون داد، ما هم گفتیم خب دیگه شبا کرده دیگه، 2 ساعت دیگه میشینه رفت. همین دقیقاً مسئله همین چیزا بود. خب به سادگی رفت و هیچ کاری هم نمیتونی بکنی. و حالا من گفتم من تا یه حدی تو پروداکتم میتونم اینو از نظر مثلا فرایندی بیام حلش کنم که فراد کم نشه یا فراد کم بشه، اصلا میتونم تا یه جای این قضیه رو سیفش بکنم. بعد از اون یه بخش قانع کردن دارم که تو مارکتینگ ممکنه منو بیچاره کنه، ممکنه هم اصلا نکنه، ولی هیچ ایده‌ای ندارم که الان چی کارش میخوام بکنم، چه جوری من اینو میخوام بذارم با آدما، بذارم جلوی یه نفر بگم تو که میخوای رنت بکنی یا میخوای رنت بدی، الان من ابزارشو دارم بهت میدم، چه جوری راضیش بکنم از پروداکت من استفاده بکنه. چون موفق نبودم تو چند تا اولی که سعی کردم راضیش بکنم، آدمو قانع نمیشدن، میگفت مال منه، به کسی هم نمیدم، بزنم گوشه خودم نمیخوام روزی 500 تومن رو نمیخوام. حالا ولی از اون سمت اینجا چالشه واقعا، از اون سمت نیاز جدی رنت کردن تا اینجا که یه رقیب ایرانی داریم ما، خب وبسایتش هم الان بالا دارن کار میکنن،
من اون روز اولی که ایده این چیز اومد بالا برداشتم خودم یه سری خیلی مهمه، یعنی واقعا آدمو برم مثلا پروداکت رقیب به معنای واقعی از همه نظر تست کنم، به عنوان یوزر همه جوره تستشو بگیرن. من اصلا واقعا برداشتم مثلا چه دوربین دوستم برام داشتم آگهی میکردم که رنت میدن همش توی اون پلتفرم، مثلا دوربین مال من نبود. خب مثلا می‌رفتم میذاشتم ببینم چند نفر بهم زنگ میزنن با یه قیمتای عجیب غریب هم مثلا میذاشتم، یا پایین یا بالا یا متوسط یا نرمال یا فلان، حالا تو اون پلتفرمی که بود. از 3 سال پیش که من گذاشتم، من هنوز دارم بابت یکی از آگهی‌های اون تو به گوشیم زنگ می‌خوره. آقا داریم این چیزا. خب چی باعث شده اون پروداکت بتونه اون پروداکت نتونست؟ نتونست. یاد گفتم میگه صرفا میخوام حلش کنم. خب دیگه برام مهم نیست. خب این آدم اون تیم اینجوریه، یعنی من هر جوری ما حساب آقا برید بازیتون رو بکنید. آره نمیدونم حالا چی میشه اون واسه در راه خدا ساخته. یعنی من اینجوریام که میگم دمت گرم تونستی واقعا یه بخش جدی از یوزرها رو مشکلشون رو حل کنی. خودت چی برای خودش مثلا ناراحتم، میگم چرا اینجوری مثلا. خب ببین یه بخش پایانی صحبتمون این باشه که یک پروداکت منیجر و یا یک تیمی که میاد بخش پروداکت یک کسب و کار رو دست میگیره چه تحولی ایجاد میکنه. یعنی اصلا اگه یک کسب و کاری در حال حاضر یه پروداکتی داره ولی بیاد تخصصی این بازیه رو به اصطلاح چی میگن دوباره بهش فکر کنه، یعنی اون تیم حالا نیاد 100% تغییرش بده یا اون شخص نیاد 100% تغییرش بده، به سمت استانداردها ببرش. یکی این که تحول چیه، استانداردها چیه و چقدر واقعا تاثیر داره توی فروش و سود اون کسب و کار. من یکم میخوام از همون اولی که یه پروداکت منیجر میره توی مجموعه چه شکلیه و اینا بگم، چون یه داستان خیلی جالب دارم براش. من موقعی که داشتم پروداکت منیجمنت، حالا اون موقع تایتل مقدماتی داشت، وقتی داشتم آموزش میدیدم اون کسی که داشت به من آموزش میداد استاد من بود که خیلی هم واقعا ارادت خاصی دارم براش، خیلی چیزای خوبی به من یاد داد و ذهنمو باز کرد. توی اون لیست آموزشی که وجود داشت و عنوان‌های آموزشی و تایتل هایی که زده بودن، یه تایتل زده بود ورود به شرکت یا مثلا اینجوری، و اصلا اون یه جلسه از مثلا کل دوره آموزشی اینجوری بود که الان فکر کن پروداکت منیجر شدی، الان شما همه چیزو یاد گرفتی، فردا صبح در شرکت رفتی تو می‌خوای چیکار کنی؟ بعد اون موقع اینو گفت، من گفتم خیلی خوبه که داره میگه، ولی حالا همچینم مثلا دیگه معلومه چیکار می‌کنی دیگه، مثلا اوکیه دیگه. من اون موقع اینجوری میگم مثلا ولش کن اینجا خیلی مهم نیست، مثلا میرم بعدی و اینا. بعد من بعد از اون شروع کردم رزومه دادن به عنوان مثلا پروداکت منیجر، می‌خواستم برم یه هایرش هم کار بکنم. اون 4 سال پیش یادمه اینترویو دومی که من رفتم، اولین سوالی که ازم پرسیدن گفت آقا فکر کن ما شد. دقیقاً همین سوال کسی که داشت با مصاحبه می‌کرد مدیر عامل شرکت بود. گفت آقا فکر کن الان ما شما رو هایر کردیم، فردا صبح تو میذاری از در تو، می‌خوای چیکار کنی؟ کار اولی که می‌کنی چیه؟ من اینجوری بودم ای وای مثلا الان نمیدونم، یعنی واقعا چون میدونستم ولی نمیتونستم چیزش بکنم اینا. یه چیزی که خیلی اینم باز بر حسب تجربه است، یعنی الان مثلا شاید خیلی تجربه متفاوتی نسبت به من داشته باشن یه چیز دیگه بگم، ولی برا من این شکلی بوده. پروداکت منیجر یعنی من میگم at the end of the day مثل یه چسبه بین مجموعه های مختلفی که وجود داره، استیج به استیج کسب و کار متفاوته، بین پارت های مختلف کسب و کار، بین بچهای مارکتینگ، فروش، تک، دیزاین، مدیریت، همه مالی، اصلا همه چی عین یه چسبه، عین یه مترجمیه خب که حرف همه رو میفهمه، میتونه ترجمه کنه به اون یکی هم بگه، حرف همه رو به هم بفهمونه. آفرین. خب یعنی من میتونم برم با بچهای فروش حرف بزنم، خب بچهای فروش میان میگن آقا این پروداکت دهن ما رو سرویس کرده، ما میفروشیم اینای خرج میکنن، ما میفروشیم اینای خرج میکنن. اگه مثلا پروداکت منیجر تو اتاق نشینه، احتمالاً این دو تا تیمو با هم بذاری تو اتاق دعوا میشه، یعنی مثلا یه چیز اینجوریه. خب چون اون که متوجه میشه این داره چی کار میکنه، این فقط میبینه این پول خرج کرد، فقط رفت مثلا پول داد فلان ای پی آی خرید، فلان سرور خرید، هر چی ما درآوردی میخره. بعد اینم میگه آقا مثلا دیگه فلان دیگه، اینا که نمیدونم ما داریم میسازیم، اینا دارن چیکار. یعنی حالا یه آدمی این وسط نیازه که هم اینو میشناسه، هم اینو میشناسه، هم میدونه این داستان چیه، هم داستان این چیه. قشنگ میشینه این وسط این دوتا رو با هم الاین میکنه، همه پارتای مختلف یه بیزنس رو با هم الاین میکنه، تو یه خط میذاره. بعد از اون باید حواسش باشه
توی این خطی که تعیین شده، توی این خطی که فعلا قراره روش پیش بریم، اسمش رودمپ باشه، استراتژی باشه یا هر چیز دیگه میخواد باشه، این خط یه مسیری برامون باشه، حواسم باشه توی این مسیر بمونیم. من خودم، باقی تیم‌ها و همه مجموعه باید توی این خط بمونیم. حواسش هم باشه که بفهمه آقا این خط غلطه یا درسته، الان باید خط رو عوض بکنیم یا نکنیم. یعنی خیلی باید یه آدمیه که همیشه اونجا حاضره، حواسش به همه چیز هست، مثل یه چسب همه رو کنار هم نگه داشته. آره. یه چیزی میطلبه، خیلی باید به معنای واقعی ارتباط رو درک بکنه، یعنی ارتباط گرفتن با یه آدم. ببین من تا یک زمانی فکر میکردم که عنصر بقای یک کسب و کار بخش بازاریابیشه. خب حالا ما در نهایت تو کسب و کار میخوایم بفروشیم دیگه، تا بتونی خوب بازاریابی کنی که بفروشی، حالا به هر نحوی. خب از یه زمانی به بعد فهمیدم که نه، عنصر حیاتیه پروداکته. یعنی اول پروداکته، بعد حالا بازاریابی و فروش و به قول تو تک و فلان و، یعنی واقعا تو خط مقدم رشد یک کسب و کار بحث پروداکت منیجرها و حالا تیم هایی که بحث پروداکت رو اصلا دست میگیرن وجود داره. یعنی چون اگه پروداکت خوب نباشه تو هر کاری بکنی نمیتونی بقا پیدا کنی. ببین تو کاستو بیاری پایین باز تموم میشه، تو مارکتینگ کنی جواب نمیده. پروداکت باید خوب باشه و دقیقا درست میگی، نقطه اتصال تمام اون خط هاست. یعنی یه اشتراکی میگیره بین تمام مجموعه ها و نظرهاشون و پروداکت رو بر اساس اون دیولوپ میکنه. درست گفتم دیگه؟ آره یعنی نهایتش همینه. یعنی واقعا همینه. یه چیزی که وجود داره، یه مثال بخوام بزنم از این دعواه که ممکنه پیش بیاد مخصوصا بین بچهای فروش و بچهای چیز، و وقتی میگی آقا اون نقطه حیاته ممکنه پروداکت باشه، همینه. ببین نیروی فروش میره مثلا با کلاینتش، با کاستومرش میره تلفنی فکر کن داره حرف میزنه، میگه آره ما این امکانو داریم، این امکانو داریم، این امکانو داریم، مثلا این 4 تا اولی که گفت داره، بعد میبینه آدمه مثلا وسط راه دیگه مثلا یکی دیگه بگم دیگه میخره دیگه، خب میگه اینم داریم، بعد قیافه پروداکت منیجر اون پشت نداریم آقا اینو نداریم، بعد نداریم اینجوری نیست که مثلا نساختیم، نمیتونیم داشته باشیم. چرا گفتی؟ حالا قول داده، پول گرفته فلان، این طرف بچه‌ها میزنن تو سر خودش آقا این رفته گفته چجوری بسازم، و هزاران بار این اتفاق میفته. یعنی قشنگ لازمه، چون اگه پروداکت این خوب ساخته نشده باشه، نیازه به شکل درست رفت نشده باشه، اون ابعاد مختلف مارکت توش دیده نشده باشه، نیازه به هر چیز دیگه توش دیده نشده باشه، کار فروش سخته، کار مارکتینگ کارش سخته، خیلی سخت. و همیشه حالا مثلا بین خودمون ما دروغ بگیم، یعنی مثلا یه چیز اینجوریه. ببین الان اگه مثلا دقت کنی توی فضایی که ما داریم خودمون کار میکنیم و بک استیجایی که وجود داریم، حالا این خوب نیست گفتنش واقعا، ولی تو کسب و کارهایی که وارد میشیم مشخصا داره با دروغ میفروشه. میدونی؟ یعنی یک سری وعده وعیدی که اصلا به انجام نمیرسه، یعنی به واقعیت تبدیل نمیشه و تو پروداکت فروختی. و باگش اینجاست که تا یه جایی میتونی با این سیستم جلو بری. آره. اوکی، یعنی اوکی میتونی اصلا با یه سری چه میدونم نتایج دیگه هم دروغاتو بپوشونی یا وعده وعیداتو بپوشونی، ولی بحث اصلی اینه پروداکت باید خوب باشه. یعنی واقعا یک پروداکت، مثال این جمله قصارا هست، میگه محصول خوب خودش کار خودش رو میکنه. بحث همینه، یعنی میکنه واقعا. آره واقعا میکنه، بحث همینه. یعنی آقا ما به قول تو مارکتینگ فروش چقدر میتونه مگه مثلا مخ طرفو بزنه یا چقدر مثلا میتونه مذاکره کنه برای چیزی که وجود نداره اصلا، یعنی اصلا نیست. بعد تو یه دقیقه اینو در نظر بگیر، حالا الان مثالش تو ذهنم نمیاد ولی با فضاشو بگم که حالا میفهمی منظورم چیه. چقدر پروداکت وجود داشته تو همین ایران که یهو اومده بولد شده و مثلا یه بازی رو شروع کرده، گفته من این کارو برات میکنم، 6 ماه بعد ما دیگه ندیدیمش. بله. تموم شده. بله. یعنی اصلا حذف شده از بازار، اصلا به کل رفته کنار. یه ادعایی کرده، یه ادعایی مثلا الان من یکی از ایدئولوژیام سر یه پروداکت جدیدی که داره مثلا تو دنیا عرضه میشه سر کلروفیله. خب یعنی حس میکنم کلروفیل ادعاه،
میدونی 6 ماه الان بورس شده تو دنیا، ترند دنیا اینه آقا، یه مایه سبزی رو میخوری، گوارشتو تنظیم میکنه، فشار خونتو تنظیم میکنه، پوستتو تمیز میکنه، چیه اون دواگلیه مگه؟ بعد مطمئن باش یه سال دیگه حالا اگه واقعا این پروداکت الان بر مبنای ادعا اومده باشه جلو، دیگه تموم شده است. یعنی حتی اگر بگن کلروفیلی رو الان ساختیم که واقعا این کارا رو میکنه، دیگه جواب نمیده، دیگه تموم شد، عمر محصول من تموم شد، این باید بره بیرون. چیزی که دقیقاً تو ادامه همین حرف هست و اینا، واقعا ممکنه یه جاهایی این ادعای تو خالیه قطعا به فروشی ممکنه برسه. یعنی بله. فکر کنیم رسید. آره میرسه. ممکنه بعد تموم شه و ببندیم بگن اینا نتونستن ادعایی که کردن رو اثبات کنن، ولی یه وقتای دیگه‌ای هست اتفاقا نجات میده. خب چرا؟ به خاطر اینکه تو وقتی داری یه چیزی میسازی، داری یه سولوشن میدی، قطعا اشتباه داری. خب کی اجازه یه دیگه اشتباه کردن نداری؟ وقتی دیگه پول نداری، یعنی دیگه تموم شد دیگه اصلا نمیتونم. همینجا بازیم تموم شد. قشنگ یه مثال بالی که یه نفر میزنه اینه چیپای پوکره. پول تموم شد دیگه، نمیتونی بازی کنی. شاید اگه یه دستی که بازی می‌کردی می‌بردی یا فهمیدی باید چیکار کنی، ولی تموم شد. همینجا بازی تموم شد، بعد بری خونتون با همه باختی که دادی. خب مثلا اینجوریه. ولی اصلا تو اون یه سال اولی که داره ادعا میکنه به اندازه مثلا مثال میگم 2 سال پول درآورده. آره. تیم مسئول 3 سال وقت داره حالا خطا کنه. آره. بسازم نشه. اونورم میگه آقا خیال تخت هست، بساز، اوکیه، تست کن، انجام بده فلان. یعنی یه همچین چیزایی وجود داره. خیلی وقتا شده مثلا واقعا نشستیم دوره هم پیش اومده برای ما، مثلا یا دیدم مثلا تو بیزنس های ایده خیلی خوب، تیم خیلی خوب فلان، ولی همیشه امکان خطا وجود داره. انقدی منابع وجود داشت که یه بار انجام بدیم یا 2 بار انجام بدیم. یه بار 2 بار اشتباه شد، فهمیدیم چیه، میتونیم الان درستش بکنیم دیگه، مطمئنیم چون دیتا داریم، چون فیدبک گرفتیم، چون الان میدونیم. ولی پول نداریم سومی رو بسازیم، دیگه نمیشه اصلاحش کرد، پول نیست. حالا یه سری راه حل الان داری که مثلا بخوای بری سومی رو بسازی، اینا ممکنه بشه، ممکنه نشه، ناامید ممکنه بشی یا هر چیز دیگه. یعنی این وجود داره. خیلی وقتا همون مسئله کمک میکنه. یعنی at the end of the day تیم پروداکت کمک میکنه که فروش کارش خوب انجام بده. فروش فضای پروداکت رو سیفش میکنه. یعنی باز اینم استیج به استیج کسب و کار فرق داره. واقعا من دارم راجع به استیجایی که خودم توش بودم مثلا میگم، یعنی واقعا میتونه همدیگه رو ساپورت کنن که این قضیه سر پا بمونه و این تاثیر داره. خیلی مهدی دمت گرم. به نظرم خیلی بحث جالبی بود کلا تو فضای پروداکت و حالا هم ایده های جذابی مطرح شد، هم مسائل جذابی مطرح شد و مرسی از اینکه این وقت رو به ما دادی و با هم گپ زدیم. دم شما گرم. خیلی دوست داشتم واقعا این صحبت رو بکنیم. امیدوارم جالب بشه بازم با هم صحبت بکنیم و این پادکست هم خیلی کار باحالیه که شروع کردیم. مخلصیم. فدات شم. مرسی. چاکر.